سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. متخصصان برخی از غذاهایی که باعث ایجاد علائم آلرژی و عدم تحمل غذایی در برخی از مردان میشوند رو عامل التهاب پروستات میدونن. اگرچه عدم تحمل غذایی و آلرژی غذایی علائم مشابهی دارند، اما دقیقاً یکسان نیستند. نقش احتمالی اونها در ایجاد پروستاتیک مزمن نامشخصه و همه متخصصان موافق نیستند که این مسائل غذایی حتی میتواند باعث پروستاتیک شود. در این ویدیو مواردی از عدم تحمل غذایی، آلرژی غذایی و پروستاتیک مزمن سندروم درد لگن رو بررسی میکنیم. نخست ببینیم آلرژی غذایی و عدم تحمل غذایی چه تفاوتی با هم دارن. به طور خلاصه علائم عدم تحمل غذایی ممکنه ناراحت کننده باشه، اما علائم آلرژی غذایی میتونه تهدید کننده زندگی باشه. علائم آلرژی غذایی میتونه کل بدن رو تحت تاثیر قرار بده، زیرا آلرژی غذایی یک واکنش طبیعی سیستم ایمنی بدن میباشد. علائم آلرژی غذایی میتونه شامل موارد زیر باشه: حالت تهوع، درد شکم، استفراغ، اسهال، خارش پوست، تنگی نفس، افت ناگهانی فشار خون و مشکل در بلع میباشد. اما افرادی که دچار عدم تحمل غذایی هستند معمولاً علائم زیر رو تجربه میکنند: حالت تهوع، درد شکم، استفراغ، اسهال، نفخ، گرفتگی عضلات و سردرد می باشد. یکی از دلایلی که برخی از متخصصان توصیه می کنند که بیماران به بررسی عدم تحمل غذایی یا آلرژی غذایی به عنوان علل پروستاتیک توجه کنند این است که برخی از مردان با خوردن غذاهای خاص علائم رو تشدید می کنند. غذاهایی که بیشتر با عدم تحمل غذایی و آلرژی غذایی مرتبط هستند عبارتند از گندم و محصولات گندم مانند نان، پاستا و محصولات پخته شده. همینطور امتحان کردن یک رژیم غذایی بدون گندم میتونه به تعیین اینکه آیا گندم علت آن است یا خیر کمک کنه و مطمئناً نمیتونه آسیبی به بدن برسونه. برخی شواهد نشان میده که گندم باعث التهاب در بدن میشه. سایر مردان متوجه شدند که علائم آنها پس از خوردن غذاهای تند یا اسیدی بدتر یا تشدید میشود. محققان بیشتر در مورد دستگاه گوارش و اینکه چگونه این دستگاه حتی سیستم عصبی خود رو داراست جوش‌های گسترده‌ای رو انجام دادند. دستگاه گوارش غنی از هورمون‌ها، انتقال دهنده‌های عصبی، پیام‌رسان‌های شیمیایی، آنزیم‌ها و باکتریاست. پزشکان در حال کشف هستند که روده بخش مهمی از سیستم ایمنی است و 70% از سیستم ایمنی بدن رو در خود جای داده و در مواردی حساسیت‌های غذایی تشخیص داده نمیشه و یا ناشناخته میمونه و این باعث تخریب سیستم میشود و منجر به التهاب و عدم تعادل بین باکتری‌های مفید و مضر میباشد و همچنین باعث مشکلات دیگری مانند آرتریت، آسم، آلرژی، اختلالات خود ایمنی و احتمالاً پروستاتیک می شود. متاسفانه شناسایی عدم تحمل غذایی یا آلرژی غذایی میتونه چالش برانگیز باشه. گاهی اوقات فرد ساعت‌ها یا روزها به یک غذای خاص پاسخ نمیده. بنابراین تشخیص این که کدام غذا میتونه مسئول علائم باشه دشوار است. مشکل دیگر این که برای یافتن حساسیت یا عدم تحمل غذایی اینه که افراد ممکنه به سندروم احتیاط به آلرژی مبتلا شوند. این بدان معنی است که فرد پس از خوردن یک غذای آزاردهنده تسکین پیدا کنه، اما بعدا مشخص شد که باعث علائم مزمن می شود. به همین دلیل است که محققان هنوز اطلاعات زیادی در مورد رابطه بین پروستاتیک و عدم تحمل غذایی و آلرژی غذایی در دست ندارند. اگه فکر میکنید که عدم تحمل غذایی یا آلرژی غذایی میتواند علت علائم پروستاتیک در شما باشه،
با پزشک خود در مورد انجام آزمایش ALCAT که مخفف آزمایش آنتیبادی لوکوسیژن می باشد برای شما انجام دهد. همچنین امتحان یک رژیم غذایی حذفی برای تعیین اینکه از چه غذاهایی باید اجتناب کنید در این زمینه مؤثر می باشد. در واقع یک رژیم غذایی حذفی میتونه به شما در کشف آلرژی‌های غذایی کمک کنه. این یک جایگزین ارزان‌تر برای آزمون LACAT است. دکتر ژنو اسپینواز متخصص اورولوژی طبیعی به طور معمول از بیماران می‌خواهد تا علل رژیم غذایی پروستاتیک رو بررسی کنند. تست آلرژی ALCAT برای شناسایی واکنش فرد به بیش از 350 غذا، مواد شیمیایی یا موادی که ممکنه باعث التهاب در بدن شوند طراحی شده است. این آزمایش میتونه به تعیین علل چندین مشکل مزمن سلامتی علاوه بر پروستاتیک مانند آس و میگرن هم کمک کنه. اگه بتوانید موادی را که به آنها اساس هستید شناسایی و حذف کنید، ممکن است بتوانید علائم پروستاتیک خود را به میزان قابل توجهی کاهش دهید. در این زمینه ترخون یک گیاه دارویی و آشپزی است که سرشار از ویتامین‌های C، A و B کمپلکس می باشد و همینطور دارای مواد معدنی مانند روی، آهن و منیزیومه. این گیاه به تحریک اشتها، رفع نفخ و قولنج، متعادل کردن اسیدیته بدن، تسکین دردهای آرترید، روماتیسم، توقف سکسکه، جلوگیری از سوء هاضمه و دفع کرم‌ها از بدن معروفه. گیاه ترخون حاوی آرتمیزینینه که اخیراً نشان داده که اثرات ضد تکثیری بر تعدادی از انواع سلول‌های سرطانی انسان داره. اگرچه اطلاعات کمی در مورد مکانیزم‌های مولکولی اون وجود داره، اما محققان مشاهده کردند که درمان با آرتمیزینین باعث ایجاد توقف چرخی سلولی کارسیوم غدد لنفاوی پروستات، سلول‌های سرطانی پروستات انسانی می شود که با کاهش سریع سطح پروتئین همراهه. سیستم داده‌های آزمایشگاهی تیم تحقیق گزارش داد که آرتمیزینین به شدت فعالیت پروموتر که بخش رونویسی یک ژن مخصوص به DNA را در کنترل دارد رو مهار میکنه. ترخون حاوی ترکیبات پولوفنولی است که به کاهش سطح گلوکوز خون هم کمک میکنه. ترخون به دلیل توانایی آن در جلوگیری از تشکیل لخته در داخل رگ‌های خونی باریک در قلب و مغز، اغلب برای کمک به جلوگیری از سکته مغزی و حمله قلبی هم استفاده میشه. همچنین برای کمک به جلوگیری یا کند کردن فرایند اکسیداتیو که آب مروارید و برای سایر بیماری‌های شناخته شده هم مورد استفاده قرار میگیره. چای ترخون یک مقوی عالی بعد از یک وعده غذایی سنگینه، زیرا یک ادرار آور ملایم و طبیعی است که به سیستم کمک میکنه تا سموم تولید شده توسط هضم وعده‌های غذایی سنگین و غنی از پروتئین رو دفع کنه. نوشیدن چای ترخون قبل از خواب نیز میتواند به غلبه بر بیخوابی و ایجاد خواب آرام و شبانه کمک کند. برای تهیه چای از 2 قاشق چایخوری گیاه تازه یا خشک شده در 2 فنجان آب استفاده کنید و در صورت تمایل لیمو و یا عسل اضافه کنید. ترخون را میتوان به صورت آنلاین یا در فروشگاه‌های مواد غذایی بهداشتی محلی به شکل تنتور، عصاره، کپسول و اسانس یا چای ترخون تازه به طور کلی در بخش محصولات در فروشگاه‌های مواد غذایی محلی یا بازار کشاورزان موجود می باشد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.